در معرفی رهبر خودت کوتاهی کردی. بچه‌ت رهبرتو خوب نمیشناسه. شما قدر رهبرتون رو نمیدونید. اصلا شما نمیدونید رهبرتون کیه. آمریکا گرگ هاره. اگر این آقا در رأس حکومت شما نبود، آمریکا چند بار شما رو پاره پاره کرده بود. شما فکر میکنید شما موندید؟ فرمانده ارتش میگه آقا تو این چند سال رهبر انقلاب از 7 جنگ قطعی ما رو عبور داده. یه جایی میخواستیم وارد بشیم، آقا میگفت حواستون باشه تله آمریکاست. بعد میدیدیم درست گفت. آقای پوتین گفت که دستور دادم به دفترم هر وقت رهبر ایران سخنرانی میکنه دقیق ترجمه کنن بدن من گوش کنم. خب برای اینکه تا حالا دروغ نگفته رهبر شما، تکراری هم حرف نزده، هر چی هم تحلیل و پیش بینی میکنه همون میشه. من به سخنرانی های رهبر شما گوش میکنم.